50-60 نفر آدم ظرف چند روز گذشته صحبت میکردن، ولی همه‌شون منو رد کردن و این حرفش منو به فکر انداخت. این آقا برخورد اشتباهی با کارش داشت. اتفاقی که افتاده اینه که اون 2-3 نفر آدم که اون راجع بهشون صحبت میکرد اصولا رهاشون کرده بود. کارش این بود که بره بیرون و 100 نفر خودش وارد این حرفه کنه و آخرش همه اونا نادیده گرفته میشدن. اون راه میافتاد که بره دوباره 100 نفر رو جمع کنه و این دقیقاً همون اشتباهی بود که داشت مرتکب میشد. به همین دلیل ناموفق و دلسرد شده بود. من ازش پرسیدم خب سر اون 5 نفر خودت چه بلایی اومد؟ اون گفت یعنی چه میدونم، اونا باید برن افراد جدید جذب کنن، باید برن بیرون برای من پول درارن. این ذهنیت اون آقا بود. تو این کار میشه اینطوری پول درآورد؟ بنابراین معمولا این افراد دیگه کارو دنبال نمیکنن. درسته؟ چون یه نفر اونا رو وارد حرفه میکنه و بعد تنها رهاشون میکنه و اونا هیچی از کار نمیدونن، آموزش ندیدن، راهنمایی نشدن و آخر کار دلسرد میشن و دیگه کار رو ادامه نمیدن. این مسئله یه که من یکم بد بهش میرسم، اینکه چرا بعضیا کار رو رها میکنن؟ چرا افرادی که میتونستن خیلی به این کار علاقه‌مند باشن در نهایت این حرفه رو ول کردن؟ معمولا به خاطر اینی که پشتیبانی نشدن، در نتیجه کار رو رها کردن. باید درک کنید که صبور باشید. شما قادر نخواهید بود نصف سنگاپور رو یا نصف کوالالامپور رو بیارید اینجا. هرچه زودتر متوجه این امر بشید موفق‌تر خواهید بود. یادتون باشه این روش تند و سری برای پولدار شدن نیست. خب این کاری نیست که بتونید همون روز اول یا هفته اول باهاش پولدار بشید. سعی کنید فرهنگ تشویق دیگران رو در زمینه کمک کردن به مراجعین مستقیمشون برای بهره‌گیری از دایره نفوذ اونا به وجود بیارید. منظورم میفهمید؟ به این شکل میتونید یک سازمان رو بسازید. شروع کار با کمک کردن شما به اوناست. ببینید اتفاقی که افتاد، فردی اومد پیش من. خب روز بعدش به من زنگ زد و گفت جو من یک گروه دارم که میخوام باهاشون حرف بزنم، تو میتونی بیایی دیدنم؟ چون نمیدونم چطور کارو معرفی کنم. منم گفتم بله. خب کی بیام؟ 3 شنبه ساعت 7، تاریخش هم یادمه. خلاصه تو یه پیتزایی قرار گذاشتیم توی اورتیگاس در فیلیپین. اونجا همدیگر رو دیدیم. فردی با یه گروه کوچیک 3-4 نفری اونجا بود که یکی از اونا دیو ترینیدا بود. برای اون روز من خدا رو شکر میکنم که دیو ترینیدا اونجا بود. من دیو رو نمیشناختم. ولی آیا برای کامپیوتر تفاوتی کرد؟ نه. پس نشستم و کار رو تشریح کردم. خب و دیو یه نگاه انداخت. خب چیکار باید بکنیم؟ این کار رو چطوری باید شروع کرد؟ گفتم وای این خودشه. آره. بعد دختر خالم یه روز گفت جو چند تا از دوستام قراره بیان خونه، میتونی کمک کنی کار رو شروع کنم؟ گفتم بله، فقط تخته سفید یادت نره. البته اون تخته سفید نداشت، بنابراین مجبور شدیم یک صفحه بزرگ کاغذ قهوه‌ای بذاریم روی دیوار. خب منم شروع کردم به نوشتن. جا که تموم میشد صفحه بعد یکی از اون افراد دیجی کینتینار بود. بعد دیجی کینتینار ازم خواست برم خونهش پیش دوستان اون. بعد یه جلسه معرفه دیگه و از این میون ریکو اویی رو شناختم. بعد از طریق ریکو اویی با پاتریک زونیگا آشنا شدم. منظورم رو درک میکنید؟ من این افراد رو نمیشناختم و تنها کاری که کردم کمک به اونا بود که 2-3 نفر خودشونو بیارن. بله. اگه تنها رهاشون میکردم فکر میکنین موفق میشدن؟ شاید بله، ولی به احتمال زیاد شایدم نه. چون انسان نیاز به پشتیبانی داره. تنها راه ایجاد چنین فرهنگی اینه که خودتون شروع کنید. انتظار نداشته باشید یه نفر رو دست راستتون بیارید و یکی دست چپ بگیرید و بگید تو برو برای من پول درار، تو هم برو برای من پول درار. متاسفانه خیلی ها چنین ذهنیتی دارن. من تو را آوردم اینجا، پس تو باید همه رو بیاری اینجا. تو چی؟ تو باید همکلاسیاتو بیاری. فکر میکردم بچه خوبی هستی. این روش پول درآوردن در این حرفه نیست. و اگر شروع به ایجاد چنین فرهنگی بکنید، میدونید چه خطری داره؟ اگه شما اینطوری باشید فکر میکنید اونا با مدیران سازمانیشون چطور رفتار میکنن. دقیقاً به همین شکلی که شما میکنید.
اما اگه به این افراد کمک کنید اونا با مشتریاشون چطور رفتار میکنن؟ دقیقاً به همین شکل. و به همین دلیله که میگم دگرگونی الگوها، چون این ریشه این درخت تنومنده. دگرگونی الگوها در مجموعه شما. تنها راه ایجاد این فرهنگ اینه که خودتون شروع کنید، به دیگران کمک کنید، دایره نفوذشون رو گسترش بدن. مشتری‌ها بعداً خودشون میان. میتونید تصور کنید که این شما هستید و شما 4 نفر رو میارید. خب حالا این چقدر طول میکشه؟ اگه شما با کمک مدیرانتون در سطوح بالای سازمان تصمیم بگیرید دایره نفوذتون رو وارد حرفه کنید، به نظرتون چقدر طول میکشه؟ یه نفر گفت 1 هفته، یکی میگه 2 روز، 1 ماه، 2 ماه. چقدر طولانی ها؟ 4 ماه؟ این خیلی طولانیه. مثلا میگیم 1 ماه یا اصلا 2 ماه. خب این برای هم قابل قبوله. 2 ماه برای آوردن 4 نفر از دایره نفوذتون، نه خودتون به شخصه بلکه با کمک مدیرانتون. خب حالا این 4 نفر هم دایره نفوذی دارن. درسته؟ اونا که تارک دنیا نیستن، توی یه غار تو کوهستان که زندگی نمیکنن. درسته؟ اونا هم یه دایره نفوذی دارن. اونا هم دوست و فامیل و عموزاده دارن. هر کسی یک دایره نفوذی داره. برای اینکه این حرفه موفق باشه شما باید با عنصری که هر کسی داره باعث این موفقیت بشید. و هر کسی دایره نفوذی داره. اگه دایره نفوذی به وسعت 2، 3 یا 4 نفر ندارید، افرادی که بهتون اطمینان داشته باشن و بهتون اعتماد کنن، پس اشتباهی به این سمینار اومدید. شما باید برید یه جای دیگه. یعنی اگه 2، 3 نفر رو ندارید که به گفته هاتون ایمان داشته باشن و صداقت شما رو در گفته هاتون و توضیحاتون باور ندارن، پس این سمینار اشتباهه. اما یادتون باشه هر کسی دایره نفوذی به گستردگی 4، 5 نفر رو داره. خب این 4 تام 4، 5 نفر رو خواهند داشت. درسته؟ بنابراین اگه شما به 4 تا کمک کنید که 4 تا رو بیارن، اون وقت 20 نفر تو مجموعتون دارید. شما این 16 نفر رو میشناسید؟ آیا تفاوتی داره که بشناسیدشون؟ هیچ تفاوتی نداره. حالا این 16 نفر هم دایره نفوذ 4 نفر رو دارن. آیا در کمک به این 16 نفر تنهایید؟ آیا اون 4 نفر کمکتون نمی‌کنن؟ بستگی داره. اگه شما کمکشون کنید، اگه وقت بگذارید و کمکشون کنید، اونا هم بهتون کمک میکنن. اما اگه ولشون کرده باشید در یک مجموعه بزرگتر، اونا کمکتون نمیکنن. حالا این 64 نفر آیا اونا تارک دنیا؟ نه، اونا هم دوستان و اقوام و همکارانی دارن. وقتی اونا رو بیارن اون وقت شما 256 نفر دارید. بازم آیا اینا رو میشناسید؟ برای کامپیوتر مهم نیست شما اونا رو بشناسید یا نه. این افراد جدیدم دایره نفوذ 2 تا 5 نفر رو دارن. پس هزاران نفر میان. هزاران نفری که نمیشناسید اما سازمانتون با آوردنشون کمک کرده. اونا رو به این حرفه معرفی کرده. تو این کار به این شکل پول در میاد. به هر کس یاد بدید در گستره دایره نفوذش فعالیت کنه. اول باید شما در قلبتون اینو بپذیرید. بپذیرید که باید در دایره نفوذتون کار کنید و در نهایت همین رو با اونا یاد بدید. اگه افرادی زیر دستتون هستن که فکر میکنن اوه این بابا رئیس فلان سازمانه، اوه این آقا وزیر فلان وزارتخونه است، یا این یکی سناتور فلان ایالته، بهش بگید صبر کن ما اینجوری فعالیت نمیکنیم. بهتره در دایره نفوذ خودت با 4، 5 نفر کار کن. اونا هم در دایره نفوذ خودشون. یادش بدید. یادتون باشه اساس این حرفه انتقال اطلاعاته. هر چه زودتر این ذهنیت رو درشون تزریق کنید، زودتر میتونن مدیران خودشون رو آموزش بدن. و اعداد بزرگتر بعدها خواهد اومد. من تضمین میکنم اگه درست کار کنید اعداد بزرگ، فروش، حجم بالا، چک‌های درشت، اینا همش یه محصول جانبی خواهد بود از روشی که شما به اونا آموزش میدید تا ذهنیت پیدا کنن. بله. پس اعداد بزرگ بعداً میاد. حالا میریم سراغ دگرگونی الگو. شماره 2. خب فقط 2 مورد داریم. پس زیاد نگران نباشید. طبیعت بشر طوریه که فقط به 3 نفر فکر میکنه.
اینطوری بزرگ شدیم و خب ذات بشر اینه. من خودم خیشتنم. خب تا حالا فکر کردید اگه دو بچه رو با 1,000,000 اسباب بازی تو یه اتاق بگذارید اونا فقط سر یکی دعوا میکنن؟ 10,000,000 اسباب بازی فقط سر یکی دعوا میکنن. این ذات بشره. نمیخوام به کسی اهانت کنم، لطفا نگین جو میخواد بگه ما خودخواهیم. نه، منظورم این نیست. طبیعت بشر اینه که به من و خودم و خیشتنم فکر میکنه. وقتی شاگرد مدرسه هستید، میخوام منظورم رو روشن کنم. شما سخت برای امتحانات مطالعه میکنید و بعد از 2-3 هفته درس خوندن و امتحان دادن آیا اسم همکلاسیاتون رو روی برگه امتحانی مینویسید؟ نه، اسم خودتون رو مینویسید. اگه بدونید بعد امتحان دادید ممکنه بخواید اسم همکلاسیاتون رو روش بنویسید، درسته؟ اما نه، نمره رو برای خودتون میخواید. شما میخواید قبول بشید، شما نمره بالایی میخواید. در عالم تجارت شما روی تر کار نمیکنید که بعد اعتبارش رو به همکارتون بدید، چون شما ترفیع رو برای خودتون میخواید، درسته؟ رو تر کار نمیکنید، همه چیز رو برا نمیکنید، مشکلات رو حل نمیکنید که بعد بگید نه من این کارو نکردم، هاردن کرد. نه، در عالم تجارت میگید گزارش مال منه، این طرح مال منه. چرا؟ که خودتون ترفیع بگیرید و بپذیرید که هیچ ایرادی در این کار نیست. در این دوره ما در محیطی بار میاییم که موفقیت و توان مالی با گرفتن اعتبار برای کار خودتون، حجم فعالیت خودتون و کوشش‌های خودتون تعریف میشه. ما اینطوری بار اومدیم. این عرف جامعه‌ای است که درش بزرگ شدیم. چه قبول کنیم چه نکنیم. بعضیا اینو میپذیرن و بعضیا میگن نه، من فقط به فکر دیگرانم. بپرسین چرا به فکر دیگرانی؟ چون احساس خوبی بهم دست میده. پس هم یعنی منفعتش در نهایت به خودتون میرسه. منظورم متوجهید؟ این سرشت انسانه که ما رو میرسونه به واژه معروف ما چی؟ کی میدونه معنی چیه؟ ما چی؟ پس گیر من چی میاد؟ مادرم وقتی نوجوان بودم همیشه اینو به من میگفت. مادامی که تجارت رو بر اساس این جمله بسازی، به عبارت دیگه این که چه چیزگیر انسان میاد، اون وقت میشه پول درآورد. اگه در این حرفه میخواید پول درارید، تغییر الگوی شماره 2، خودتون رو فراموش کنید. اگه در این حرفه دنبال پولید، خودتون رو فراموش کنید. فقط به سازمانتون فکر کنید، فقط به راهبرانتون فکر کنید. اگه تمام وقتتون رو با کمک به زیر دستانتون بگذرونید، فکر میکنید واقعا چه اتفاقی میفته؟ چه اتفاقی میفته؟ اگه روزی فقط 8 ساعت وقت بذارید، مثلا به هاردن کمک کنید نفراتشو بیاره و نفراتون نفرات خودشون رو بیارن و بعد با هم کمک کنید اونا نفراتشون رو بیارن، فکر میکنید چه اتفاقی میفته؟ هاردن کم کم پول در میاره، شبکش پول در میاره، مجموعش درآمد کسب میکنه. اون وقت ممکنه شور و شوقشون به پیشبرد کار بیشتر بشه. بذارید بگم، اگه شما کسی رو به این کار ارجاع داده باشید و بعد از 2-3 ماه اون هنوز برای گرفتن یه سکه صلاحیت پیدا نکرده باشه یا هنوز اولین گام ها رو برنداشته باشه، چه اتفاقی میفته؟ فکر میکنی شور و شوق داره؟ نه، واقعا از این کار دل سرد میشه. شما باید بخواید شوق داشته باشن، باید بخواید مردم با این کار هیجان زده بشن. به همین دلیل یادتونه قبلا بهتون گفتم من فکر میکردم وقتی اون 40-50 نفر به من جواب منفی دادن دیگه در این کار موفق نمیشم. اما اشتباه میکردم و همونطور که گفتم برای من یک صنعت بود تا یه نکته منفی. چون میتونید تصور کنید اگه اون 40-50 نفر میگفتن بله، چطور میشد اونا رو رتق و فتق کرد؟ چون فقط فردی و دختر خالم بودم و من خدا رو شکر میکنم که فقط این 2 جواب مثبت دادن. چون الان مجبور بودم روزی 10 ساعت وقت بذارم که مطمئن بشم اونا یاد میگیرن. ضمناً بهتون بگم فردی توی یه شرکت دیگه داشت خوب کار میکرد. بله، شاید درآمدش چیزی حدود